تحلیل ما اینه که پروژه 25 شهریور که به شکست انجامی، اینا دیگه چاره‌ای ندارن، سوژه‌ای ندارن. یکی از سوژه‌هایی که دارن زمینه چینی میکنن این رو بیان توی روزهای آینده، ماهای آینده یه مقدار بزرگش کنن و بتونن یک ماجرای حادث تلخ مهر سال گذشته اتفاق بیفتن. من فکر میکنم پروژه اتباع و قوم‌زدایی و بحث‌های شوونیستی و بحث‌های ما با برادران و خواهران افغانستانی خودمون هیچ مشکلی نداشتیم. شرایط افغانستان یه شرایط خاصیه، حتما به ثبات میرسه و به ثبات که برسه اینها به کشور خودشون باز میگردن. برای ما هم خطر امنیتی ندارن. بزرگ کردن این مسئله که فتح مجلس شورای اسلامی سنگر بعدی اصلا تابعیت تعریف داره. سخت‌ترین قانون توی تمام دنیا قانون تابعیت جمهوری اسلامی. اینی که اینا تو انتخابات میخوان بیان شرکت کنن و به اینا حق رأی بدن. اصلا قانون اساسی ما جواب نمیده. یعنی اساس این حرف از بیخ و بنیان یه حرف دروغ. هدفم بزرگنمایی کردن، هدف خطوط تبلیغ تمام اطلاعاتی که توی این فضای مجازی، شبکه‌ها، مطبوعات گذاشتن بلا استثنا دروغ. من اسنادشو بهتون میدم. مثلا کامیون کاشان مال سال 97، یا اون کودکی که بناس تو قم، یه کودک چینی که یه مقدار چون نژاد زرده اومده با هزاره تطبیقش میده، 32 تا 19 تاش افغانیه. ببینید ما یک نوع سیاست‌های مهاجرتی تدوین کردیم. شورای عالی امنیت ملی اومده از مجموع 31 استان 16 استان رو ممنوع کرد. در اون 15 استانی که میتونن حضور پیدا کنن باز دوباره اومدیم یه سری شهرستان ها رو معلوم کردیم. تو بعضی شهرستان ها ممنوعه، تو بعضی شهرستان هست. نرخ زاد و ولد تو ایران روشنه، زاد و ولد اینا هم روشنه. بیمارستان ها میرن چیز میکنن، روشنه. ما آمار گرفتیم. یک کار عملیات روانی است که توسط سرویس ها داره انجام میشه، پشتش صهیونیستان، پشتش آمریکاییان که بیان اینو بزرگ کنن.